سلام، حالتون چطوره؟ امروز اومدم براتون یه پای سیب سریع، تند، انفجاری، بدون هیچ درد و خونریزی. یعنی شما در عرض 1 ساعت شاید بتونید بهترین پای سیب دنیا رو بزنید. خیلی راحته، با ما همراه باشید. میریم برای خرد کردن سیبامون. سیبای خوشگل و قشنگ من به این صورت خرد میکنم. این سیب کوچیکا سیبای باغمونه. بزنیم داخل پای ببینیم چه مزه‌ای میشه. امیدوارم خوشمزه بشه. سیبایی که من برای پای سیبم میخوام خرد کنم تقریبا یه ذره از حبه‌های قند درشتر. خب مایتابه ما زیرش رو روشن میکنیم، کره رو میندازیم توی مایتابه. اینجا من 3 تا لیوان تقریبا سیب پوسکنده، اندازش هم اندازه حبه‌های یه قنده تقریبا. حالا میتونید شما به صورت باریکتر هم ببرید و یه ذره بلندتر، ولی من ترجیح دادم مدل سیبام اینجوری باشه. دوست دارم لحظه‌ای که میخورم سیب بیاد زیر دندونم. میریم برای طعم دادن سیبمون. سیبا رو میریزیم توی مایتابه، یه کوچولو به همش میزنیم که روغن همه جاشو بگیره و به اندازه یه قاشق چایخوری دارچین من میزنم لای این سیبا. به این یه بوی خیلی خوبی داره، کره، دارچین و سیب. اینو که زدیم ما اینجا تقریبا 40 گرم شکر داریم. شکرم میریزیم روی سیبمون. یه کوچولو که گلیز و ویلیز کرد. 2 قاشق غذاخوری من لیمو ترش دارم، به این اضافه میکنم. این لیمو ترش هم باعث میشه رنگ سیبتون سیاه نشه، هم باعث میشه که یه طعم ملسی به سیبتون میده. یه قاشق، 2 قاشق. زیر مایتابه کم و در مایتابه رو میذارید. در مایتابه رو که گذاشتید میذارید رو شعله کم به مدت 7-8 دقیقه این سیبا نرم بشه و حالت مربای شکل بگیره. این از سیبمون. بریم برای تهیه خمیر پایمون. خیلی خمیر راحت و خیلی باحاله. اصلا احتیاجی به وردنه مردنه کار سخت نیست. ببینید چجوریه. بریم برای قاطی کردن مواد خشکمون. 2 پیمانه آرد، 90 گرم شکر، 1 قاشق چایخوری سرخالی بیکینگ پودر و نوک قاشق چایخوری نمک. اول این مواد رو با هم به هم میزنیم. خب مواد خشکمون رو من قاطی کردم. الان میخوام کره سرد به این مواد اضافه کنم. 100 گرم کره روش خط داره، این 50، این میشه 100 گرم. کره‌مون باید سرد باشه. اگر خواستید میتونید از رندم استفاده کنید برای توی آردتون، ولی میتونید به این صورت هم ریزش کنید.
این از کره هامون. شروع میکنیم به هم زدن. اگر این همزنا دارید شروع میکنید به کوبیدنش که کره کاملا پخش بشه توی آردتون. اگر چنگال دارید، از این همزنا ندارید، میتونید با چنگال توی آردتون کره‌تون رو له کنید. با دست شروع میکنید ماساژ دادن کره‌تون. توی این قسمت 2 تا زرده تخم مرغ دارم من. 2 تا زرده تخم مرغ اضافه میکنم به آرد و کرم و در نهایت 1.5 قاشق چایخوری وانیل. اینم از وانیل، تشم در اومد. اینم از وانیل. شروع میکنیم دوباره اینو هم زدن با دست. کاملا با دست اینجوری موادتون رو خورد میکنید بیاد پایین به این صورت، انگار که دارید مثلا به جوجه غذا میدید. اینجوری به این صورت که تمام کره‌تون توی آردتون له بشه و زرده تخم مرغ همه جای آردتون رفته باشه و کلا موادتون کاملا با هم ترکیب شده. وقتی که به هم میزنید به یه جایی باید برسید. وقتی که مشتش میکنید میچسبه، وقتی که با دست اینجوری میکنید له میشه، یعنی به صورت اولیش برمیگرده. به این قسمت که رسیدید میفهمید که کار رو تا اینجا درست انجام بدید. مثل شیرینی نخودچی میشه. ببینید به این صورت. این میشه خمیر پای سیبمون. خب این سیب ما تقریبا آماده است. من یه ذره زیرشو کم میکنم. یه نکته من میخوام در مورد این سیبا بگم، نمیخوایم له له بشه چون که باز میخواد بره توی فر، پس حالت یه ذره سفتی خودشو باید داشته باشه در این حد، مثل تقریبا حالت سیب زمینی پخته، یعنی نمیخوام له بشه. این الان حدش عالیه. پس زیرشو خاموش میکنم. وقتی که خاموشش کردید 1 تا 2 قاشق چایخوری من به این نشاسته ذرت اضافه کردم. حالا چرا من نشاسته ذرت استفاده کردم توی این و دهنش میزنم؟ این نشاسته ذرتی که من زدم داخل این حالت، این داخلش حالت سس مانند میشه و داخل پایتون آب نمیندازه. الان ببینید و این آب کاملا سس مانند. من نصف از این خمیر رو نگه میدارم برای کف پایم، نصفش رو نگه میدارم برای روی پای. شروع میکنم اینو پخش کردن و سعی میکنیم همه جاش یکسان ضخامتش رو حفظ کنیم. شروع میکنیم اضافه کردن سیبای که با دارچین مزه دارشون کردیم و شکر زدیم به خمیرمون. سعی میکنیم همه جای ظرفمون رو پر کنیم و در نهایت نصف از خمیرمون که قبلا درست کردیم میریزیم روی تمام قسمت هایی که خالی هست. بریم برای گذاشتن پای سیبمون داخل فر 190 درجه سانتیگراد 30 الی 35 دقیقه تا روش کاملا طلایی بشه. بریم ببینیم بعدش چی میشه. امیدوارم که خوب بشه، یعنی من مطمئنم که خوب میشه، قول دادم به شما که خوب بشه. بریم و بیایم.
پای ما آماده شد. الان میخوایم سروش کنیم ببینیم چی شد. این پشه ما رو کش. بریم برای باز کردن قالب پایمون. من از دور آزادش میکنم. به به، عجب پایی شد. و یه تیکه خوشگلشو ببریم. به به از این پای لطیف و این هم وسطش. و این پایو من میخوام با بستنی وانیلی سرو کنم. این هم بستنی، یه ذرم از این پودر قند. بریم برای مزه کردنش. مطمئنم که خوشمزه است. این واقعا من الان واقعا نیم ساعت 40 دقیقه دم در فر نشستم. چیکار کردم؟ به به چقدر لطیف. اینم از بستنی. طعم بهشتی که میگن اینه. بخورید و لایک بزنید. فقط واقعا خوشمزه شده. امیدوارم برنامه ما رو دوست داشته باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. کامنت هم برامون بنویسید. زنگوله رو اگه دوست داشتید بزنید. امیدوارم همیشه خوب و سلامت باشید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدارتون.